کنسرت جالب و دور از تصور زهرا الهام در استرالیا و رسوایی زهرا الهام در این کنسرت و لباس‌های جنجالی زهرا الهام در این کنسرت. این کنسرت با کدام هنرمند تاجیکی برگزار شده بود؟ من در این ویدیو پیرامون همین موضوعات خواهم پرداخت، پس در ادامه با من باشید. سلام، شما را خوش آمدید میگم به یکی دیگر از ویدیوهای جذاب کانال دنیا اینفو. برای حمایت از من علامت سابسکرایب را فشار دهید تا از ویدیوهای دیگر کانال من هم آگاه شوید. زهرا الهام هنرمند جوان خوش صدا و خوش سیمای افغانستان وی توانست در مدت بسیار کوتاه به اوج شهرت آوازخوانی برسد. هرچند زهرا الهام بزرگ شده کشور پاکستان می باشد، ولی تسلط کامل به لهجه شیرین هزارگی و زبان دری دارد. زهرا الهام در ستاره افغان تلویزیون طلوع اشتراک کرد و توانست مقام اول را از آن خود کند. زهرا بعد از ختم پروسه ستاره افغان آهنگ‌های بیشماری برای علاقه‌مندانش ثبت و نشر کرد. زهرا توانست با لیلا خان هنرمند پرآوازه پاکستانی آهنگ دوگانه ثبت کند و مورد حمایت بیشمار مردم و طرفدارانش قرار گرفت. زهرا الهام با یک برادرش در کشور استرالیا زندگی می کند و در کشور استرالیا هم به ادامه کارهای هنریش پرداخته است و کنسرت‌های برای علاقه‌مندانش ثبت می کند. جدیدترین کنسرت زهرا الهام 2 روز قبل در کشور استرالیا با هنرمند تاجیکی برگزار شد که در این کنسرت زهرا الهام کمتر از 100 نفر اشتراک کرد و این کنسرت زهرا الهام با ناکامی و پایان رسید. زهرا الهام در این کنسرتش لباسهای خیلی قیمتی بر تن کرده است که مورد حمایت و تشویق فراوان علاقه‌مندان و دوستانش قرار گرفته است. من هم آرزوی موفقیت، سلامتی و کامیابی برای تمامی جوانان کشور خود دارم. دوستان نهایت عزیز، شما هم نظریاتتان را در بخش کامنت با من شریک بسازید. این ویدیو را با دوستان و علاقه‌مندان زهرا الهام به اشتراک بگذارید. اگر تا هنوز دوست کانال من نشدید، پس برای حمایت از خواهرتان علامت سابسکرایب را فشار دهید، ویدیوهای من را لایک نمایید و با دوستان خود به اشتراک بگذارید. سلامتی شما آرزوی من است. تا درودی دیگر، بدرود.